وهو يقدر على المحبة
توجهات و عنایات و الطاف و مراهم خاصه حضرت ولیت الله الاعظم حجت ابن الحسن المهدی ارواحنا فدا بهرمن باشید بلندتر سلامات الله و همه تون توفیق عنایت کنه. این بالای مجلس جان پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن یه عصر و زمانی میاد به همین زودیا بر مردم که لا ینال الملک فی الا بالقتل و تجبر، ملک و ریاست و حکومت و تسلط و تفوق و برتری بر اجتماع به دست نیاد مگر از یکی از دو راه، یا کشتن یک عده مردم یا حبس کردن این صداهات سینه ها. آجون چرا گوش نمی کنیم بابا؟ با شما نیستم خیلی امشب شلوغ کردیم اون بالا. اینا هر کدوم متفرق بود بشینن هر کدومشون تو یکی از آقایون که اینجور شلوغ نکنه. باریکلا هیچی نه، خوب گوش کن آقای، خوب گوش کنی من چی میگم. حالا اگه بابا عمل نمکنه تو عمل خدا توفیق عمل هم من پیدا کنم و هم تو و هم بابا تو همه رو صلوات بلند بفرستیله. خوبیش اینه که من اینجور چیزا رو با خنده و شوخی روش میکنم، الا بین منبر که نباید چیزی بگم بابا بده. لا ينال الملك فيه الا بالقتل والتجبر، به ملک و ریاست و حکومت تسلط و تفوق و برتری. پیغمبر میگه مردم دست پیدا نکنن مگر از یکی از این دو راه، یا کشتن و از بین بردن یه عده یا حبس کردن صداها توی سینه. یه عده حرف زن و جلوگیری کنن چیزی نگو، یه عده ایرم بکشن تا اونا بتونه حکومت. و این قصه از بعد از زمان وفات رسول اکرم تو این دنیا پیاده شده تا حالا. از هم یک روز امیر المؤمنین علیه السلام اومد تو مسجد راجب قضیه فدک که حق زهرا و علی است محاجه کن. ابوبکر به عمر گفت اگه یک دفعه دیگه علی مسجد بیاد اینجور سخندانی بکند و هوای او بگه، پایه های حکومت ما تو دلای مردم متزلزل میشه، مردم به سر ما میشورن. گفت کاری ندارم. عمر گفت قصه رو تمامش میکنیم. گفت چه کار میکنیم؟ گفت علی رو میکشیم. اینا حاضرن علی ابن ابی طالب بکشن اما ریاستشون سر جاش. علی را گفت حالا ما تصمیم هم بگیریم که علی رو بکشیم، کی مرد میدون علی رو کشه؟ گفت خالد ابن ولید. خالد ابن ولید یکی از اون رزلها و چاووکشها و کثیفها و آدم کشها و بیباکهای عرب بود در مدینه. گفتن فرستادن
دنبال خالد ابن ولید. خالد ابن ولید آوردن تو خونه ابوبکر. ابوبکر بهش گفت خالد ابن ولید من یه کار بزرگی دارم به تو میخوام ارجاع کنم انجام. خالد ابن ولید صدا داد ابوبکر شما جیبای منو پرپول بکن، هر کاری بگی من میکنم ولو کشتن علی باشد. خب منم همین کارت دارم، کار دیگه ندارم. خب هر چی پول بخوای بهت میدم. خب برنامه چیه، کجا بکشی؟ خب خودت هم میدونی، منم میدونم، همه عالم هم میدونن، جای دیگه هیچ که عریف علی نی، مگه تو نماز علی رو بکشی؟ خب اوکی. گفت فردا صبح علی میاد نماز مسجد، ای خاک به سر این دنیا بکنن و مردم دنیا، کار رو به جایی رسوندن، فشار اینقدر رو علی آوردن که آقا برای حفظ جانش مجبور بود بیاد مسجد نمازش رو با ابوبکر بود، نمازه رو به ابوبکر اقتدا میکرد، جلو چشم مردم حمد و سوره خودشو میخون، اما خماراس فقط با ابوبکر میشد، اونم به همین راضی بود نماز خودشو. در یه روایت هم داره نه آقا امیرالمومنین نمازشو قضا میکرد، تقیه بود مجبور بود، بعدم وقت داره بود قضا. ابوبکر گفت فردا صبح که علی میاد طرف مسجد و میاد برو نماز، شما تو کمین باش ببین علی کجا میشینه، هر جا نشست تو بشین پهلو علی. علی وقتی رو که ات اول و دوم نمازش خون رفت تو تشهد نماز، اللهم صل على محمد و آل محمد، تا من گفتم السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته تو محیا باش، وقتی گفتم السلام علینا تو شمشیر رو از غلاف بکش بیرون، تو نماز سر علی رو بزن. قراریش گفت فردا صبح، گفت فردا صبح. زن ابوبکر بی بی اسماء بنت امیس، زنه خیلی خوب زنیه، گاهی مردا خیلی خوبه زنه بد در میاد، گاهی مرده بده زنه خوب در میاد. مرد خوب مثل پیغمبر، زن بد مثل عایشه، زنش مرد بعد مثل خولی، زنش نماد شب خوب. گاهی مرد و زن هر دو خوبن مثل امیرالمومنین و زهرا، گاهی مرد و زن هر دو بدن مثل معاویه و زنش. اسماء بنت امیس خیلی زن خوبی بود، زنه تا قرار داد اینا رو تو اتاق شنید فوری کلفتش و محرمانه فرستاد خونه آقا امیرالمومنین، گفت آقا فرد تو مسجد نیایی، اینا قرار داد گذاشتن بکشنی. لای لای امیرالمومنین پیغام داد گفت برو به اسماء بنت امیس بگو من مسجد میام، خدام نگهدار من، ایش که ایش کارم تونه بکن. فردا صبح شد آقا امیرالمومنین اومد طرف مسجد، خالد ابن ولید هم داره قدم میزنه ببینه آقا کجا میشینه، میشینه پهلوش. یه وقت آقا نشست صف دوم، خالد ابن ولید نشست پهلوش، ابوبکر رکعت اول نماز خون رفت تو رکعت دوم، رفت تو تشهد،
اللهم صل على محمد و آل محمد. قوی بک گفت السلام علیکم ایها النبی و رحمت الله و برکاته. خالد دستش رو رو شمشی منتظره که او بگه السلام علینا. یه دفعه عبیبت تو نماز رفت تو فکر، گفت خب اگه ما بگیم السلام علینا، خالد شمشیره رو بکشه بخواه بزنه طرف علی امیر المومنین مچشو بگیره، به علی نخوره گردنش زده نشه، بعد بگه مرد که میخوادی چکار کنی، میگه میخواستم بکشمت، بگه چرا، بگه این پیش نماز عبیبت گفته بود، و علی به چسبه به من چه خواهد بسری کنم. تو نماز رفت تو فکر که نماز با خضوع و خشوع، هی میگه السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته. جرأت نمیکنه بگه السلام علینا، مبادا او شمشیرت بکشه. باز دوباره میگه السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته. باز سه باره السلام علیک. یه دفعه فکراشو کرد و دل و یه دل کرد تو نمازا، گفت یا خالد ابن ولید لا تفعل ما امرتو کبه، او کاری که بهت گفته بودم بکن نکن، السلام علینا و علی عباد الله. یه وقت آقا امیر المومنین روشو برگردون طرف خالد، گفت او کاری که عبیبک، گوش کن آقا، گوش کن جونم، گوش کن، گوش کن. یه وقت خالد ابن ولید گفت و ابی به علی ابن ابی طالب گفت به خالد ابن ولید که ابی بک بهت گفته بود چیکار بکنی که تو نماز گفت لا تفعل ما امرتو که به، خالد گفت گفته بود تو رو بکشم. حالا ای ابی بک چینه گفت نخیه من باید بگم، گفت گفته بود تو رو بکشم، گفت منو، گفت بله، گفت کی، گفت من، گفت تو نیواز من میکشی. امیرالمومنین دیدی پنج تا انگوش زیادشه، دو تا انگوش بدشه، این دو تا انگوش رو یجوری کرد یک فشار داشت میرد، رنگی شد مثل دیر سیاه. یه وقت عبیبک به عمر گفت، عمر گفت بله، گفت الان علی خالد رو میکشه، گفت بذار بکشه. پیغمبر جوانای عزیز ای تکه نصیحت یادتونه، پیغمبر فرمود رفیق منافق نگیرین، نیمه را ولتون میکنه، مبتلات میکنه و در میره. رفیقا رفیق دینی خوبه تا گاب و ماهی باید میاد، رفیق دینی ها تا گاب و ماهی باید میاد. این رفیقای نونی و این رفیقای پولی و این رفیقای شهوتی سر به دنگا ولد میکنن میره. رفیقای دینی هن که وفادارن چون دین وفا میاره. بخیل آقای نادی اما این آمرده راشو بلد بودن. یه وقت در مسجد ابن عباس اومد تو، عبیبک دوید جلو گفت ابن عباس دستم به دومن، الان علی خالد رو میکشی. گفت من درستش میکنم. گفت تا تو بیایی درست کنی اینو خاکشم کردین، یالا دیگه من از درست کنی، یالا دیگه من خمش میده. یه وقت دوید جلو صدا زد علی جان، حضرت فرو داره، گفت تو رو به صاحب یه قبر پیغمبر اینو ولش کن، ها گفت تو رو به صاحبی قبر پیغمبر ولش کن. یه وقتا عشق دور چشمان علی حلقه زد، فرمود چه کنم که منو به حق حبیبم رسول الله رسن، من که قد پیغمبر رو میدونم شما بیم چشم. خواستم بهت بگم خالد ابن ولید بدون کی بوده. اون وقت یه روز عبیبت تو مسجد بالا منبر،
خبر مرگ پیغمبر به اطراف و اکناف رسیده، رؤسای قبائل و اشاعر هی دست دست میان مدینه به امیر المؤمنین تسلیت بگن خلیفت المسلمین. من جمله از کسانی که اومد جناب مالک ابن نویره، مالک ابن نویره رئیس قبیله بنی حنیفه، بسیار مرد متشخصی است و بسیار مرد دینی است. اینقدر این مرد از نظر دین اهمیت داشت که پیغمبر اینو در میان قبیلش نماینده رسمی خودش کرده بود که زکاتا را تو مسلمونا جمع کنه بفرسته مدینه پیغمبر بده به فقرا و مسلمونا. آیان مالک ابن نویره اومد مدینه برای تسلیت، یه وقت اومد تو مسجد دید عجب تو محراب پیغمبر ابوبکر، گفت علی کجاست؟ گفتن علی تو خونه، یه خونش هم آتیش زدیم بین در و دیوار کشیدیم. خب چرا؟ خلیفه کیه؟ گفتن آقا ابوبکر. گفت مگه پیغمبر حرفشو پس گرفت؟ پیغمبر که گفت علی. گفتن بابا خلیفه‌ای که پیغمبر تعیین کرده علیه، ای ابوبکر خلیفه انتخاب شده ای از طرف مردمه. گفت بریم یه قرده پیره مرده رو نصیحتش کنیم، آدم خوبی بود و متشخص بود و رو حرفش حساب میکردن. آقا مالک ابن نویره اومد تو مسجد، اومد کنار محراب، گفت آقای ابوبکر، گفت که من و تو دیگه پیر شدیم، محاسنامون هم سفید شده، بیا دیگه فکر مردم، حالا دیگه وقت اینیست که من و تو قصد بکنیم و ظلم بکنیم و گناه کنیم. تو یعنی چه؟ تو یعنی دست از این مقام طلبید و ریاست طلبید بردار، بذار علی بیاد کرسی رو بگیرد و حق و عدالت رو پیاده کن. گفت آقای مالک ابن نویره یه حرفا دموده شده و کهنه شده و آقا مجروح افتیده و ریاستم به ما ماسیده و علی هم کوبیده شده و تو خونه نشسته، بارد ما کاره حالا داری حق یاد مردم میدی؟ گفت ابوبکر صلاح دین و دنیا دینه. گفت ابدا، اینقدر پیرمرد و ریاست طلب. گفت از این حرفا گذشته فقط یه سوال ازت میکنم جواب بده. گفت چیه؟ گفت آقای مالک ابن نویره، مثلی که نماینده پیغمبر بودی تو قبیلت، حاضری نماینده مام بشی تو مسلمونا زکات جمع کنی بفرستی برو ما؟ مالک ابن نویره گفت چشمم هم کور میشه، زحمتم میگشم، از تو مسلمونا زکاتم جمع میکنم، مدینم میفرستم، اما برا علی نه برا تو. من شیعم، من نون به نرخ روز خور نیستم، من شکم پرور نیستم، نه احتیاج پولی دارم نه مقامی، پول که دارم رئیس قبیلم هستم. چی میگی تو؟ دینمو بی خود چرا بذارم رو تو؟ بیچاره آن کسیست که دینش را به دنیاش بفروشه، و بیچاره تر از ای آدم اونیه که دینش رو دنیا یکی دیگه بگذاره، یکی دیگه میخواد ریاضت کنه. تو کفشو میزنی؟ آخه تو چه؟ یکی دیگه میخواد ریاضت کنه، تو خوشحالیشو میکنی؟ های مف مردم جهنم میره، آی مفت جهنم میره، آی مفت جهنم، آی مفت جهنم، آی مفت جهنم. خدا بابای بعضی ها رو در میره، التماس میکنن خدا یه ولمون کن، ولشونه مثل قصه یه چیزه. یه وقتی گفتن که یک آدم بخیلی بود، خیلی مرد که بخیل، بخیل یعنی اون آدمی که خودش میخوره اما به کس چیز نمیده.
یک نوکری داشت، این بخیلا اگه یک کسی هم زیر پال و پرشون باشه دیگه اون میمیره. یه وقت آقا این نوکری داشت، این نوکر خیلی به سخت بود، یه رو التماس کرد گفت ارباب جان، گفت اولش 10 سال ما در خونه تو نوکریم، تو خدا بیا ما رو آزاد کن بریم دیگه راحت شه، آخر عمره یه نفسی بکش. گفت من به یه شرط تو رو آزادت میکنم. گفت به چه شرط؟ گفت یک خروس میگیری، خروسا رو یه سوپ درست میکنی من بخورم قشنگ، اگه خوشمزه درست کردی من آزادت میکنم. این تبلک در با یه زحمتی خروسی گرفت و سر برید و پرکند و یک سوپ عالی خوبی درست کرد گذاشت شدیم. این آباش خورد، گوشتشو گذاشت. گفت ارباب ما آزادیم؟ گفت نه، اگه گوشت اینو شب یه چلو ترکینی درست کردیم ما خوردیم خوشمزه بود آزادیم. این بیچاره باز گوشت رو برداشت شب یه چلو ترکینی درست کرد گذاشت شدیم. باز این برنجاشو خورد، گوشتشو گذاشت. گفت ارباب آزادیم؟ گفت نه، اگر این گوشتا اینو فردا یه آبگوشت خوبی درست کردیم ما خوردیم. فردا باز یه آبگوشت درست کرد گذاشت شلوش، آبا و سیب زمینی و نخل لوبیاشو خورد، باز گوشتا رو گذاشت. گفت ارباب آزادیم؟ گفت نه، این گوشتشو اگه شب قیمه درست کردی با چلو من خوردم. گفت ارباب جان، گفت چی میگی؟ گفت ما از آزادی خودمون گذاشتیم، تو رو خدای خروسه رو آزادش کن بره. حوشت و از این لات و لوتا را عبیبک صدا داد، گفت مالک ابن نویر رئیس قبیله بنی حنیف. گفت بله. گفت با ما کنار نمیایی؟ گفت نه. گفت بزن این مرد کرد مسجد بیرش کنیم. حوشت و بزگردنی زدن مالک ابن نویر خیلی مرد محترمی، از در مسجد بیرنشه. دم در مسجد که رسید مالک ابن نویره روشو برگردون، گفت عبیبک فهمیدی گفتی کیو بزنن؟ من رئیس قبیله بنی حنیفم، اینجای چیت نگفتم اما من آروم میشینم. گفت برا، اینقدر از این امجر راها دورو بر محسن که هر کار بخوایی بکنی خونسا میکنم، برا. آقا ایره، اما عبیبک با این که این بلوف رفت دلش میتپه. خب میدونه این رئیس قبیله بنی حنیفه. شب فرستاد دنبال همون خالد ابن ولیدی که اروز میخواست علی رو بکشه، فرستاد دنبالش رو برمش یواشکی تو خونه. گفت 100 تا مرد سلحشور یواشکی بی صدا بدونی که مردم شهر بفهمن در اختیارت میذارم، با 100 تا اسب و 100 تا شمشیر شبانه بی سر و صدا میرین طرف قبیله بنی حنیف، به مالک ابن نویره میگی یا با ما کنار بیاد یا اگه کنار نیومد سرشو بگذار کنارشو بیا. گفت چشم. خالد ابن ولید، امشب هر کار میخوین بچه ها رو بالا بکنیم، بزرگان بابا چرا رعایت نمی کنین مجلس مردم و جان چیه؟ خب بابا یکی او بالا باشه که اینا نظم و رعایت کنن، یکی پایین، یکی تو حیات، چرا اینجور میکنین؟ حیفتون نمیاد این تفلک هم همچه مجلس بی خوبی درست کردن؟ خب یه همه جمعیت نشسته، منم دارم حرف میزنم، آخه احترام کنین به گوینده، به مجلس، به مسجد، چرا کم لطفی کنین رفقا؟ خیلی خورده ای؟ نه این بچه کوچیکا تفلک هایی چی نمیگن، نه اینا نیستن، بزرگتر از اینا هستن. خیلی خب، حالا همونجا بشینی چی نگو، انشالله دیگه برم. خیلی این سلوات بنام تقصیر شما هست که سلوات یواش میگه. لا اله الا الله. خدا هم منو بیاموزه هم شما ها رو انشاءالله. همین دعا رو میخواستیم، اصلا شلوغ کردن که من دعاتون کنم، من خودم میدونم. خب 100 نفر مرد سلحشور و شجاع در اختیار مالک ابن نویره
مالک ابن نمیرم اومد طرف قبیله بنی حنیف، در میان عربا رسمه، هنوزم هست، مثلا فرض کنید یک قبیله 5000 نفر هست، اینا از تو خودشون پول جمع میکنن، 5 تا آدم رشیدی که خوب و سخوندار باشد و با جربوزه و قوی اینا انتخاب میکنن، میگن خرجت با ما، روزا میخوایی بخوابی بخواب، شب تا صبح فقط با تفنگ رو چونت بشه دور قبیله بگردی که کسی شبیه خون نزن، مثل پاسمونه گرد. به اینا عرب حراس قبیله میگه. آقا خالد ابن ولید با 100 تا سوار که داشتن میومدن، یک دفعه پاسبونه های قبیله اومدن جلو، ایست قفو، ایستاد، کجا میرید آقا؟ گفتن ما نیرنگ زد خالد ابن ولید، نیرنگ زد، اونم عرب و مهمون نواز و گو اهلا و سهلا و مرحبا، اما اجازه بدید آخه قبیله ما رئیس داره بپرسیم، ما از مهمون خیلی خوشمون میاد، با اجازه. آمدن پهلو رئیس، 100 تا مهمون اومده، گفت خوش آمد، معطلشون کردی، از من اجازه بگید بیان تو. آمدن اون وقتا که چلو کبابی نبوده که 200 تا مهمونم بیاد دادم تلفن کنه 200 دست بردارم بیان، خب بله اون وقت میقدر بوش فراغون نبوده، خدا پدر این بلغاریار بیامرده، اینقدر من این بلغارستانیار دوست داره، خدا شد دوستی میاد، اینقدر اینا به ما ایرانی ها علاقه دارن، از 9 سال پیش اینا گوشت تو یخچال نگه داشتن به ما تا حالا. چرا آدم اینا رو نخواه؟ خدا حفظشون کنه. تازه حالا مخوان گوشتا رو بسته‌بندی کنن، اون وقت دیگه این گوشتا آویزون بود، آدم میدید چیه چی تو حلقمون میکردن که حالا دیگه سربسته مخوان تو حلقمون کنن، خیلی عالی میشه دیگه، روده و شکمه و هر چی عوضیش میکنن، ما هم که آدم های خوشخوری هستیم، سلامات الله. نصف شب 100 تا مهمون اومده، آقا یک دفعه اومد همه رو بیدار کرد، زن و مردی پا شدن و هم چرخیدن، 100 دست قضا درست کردن برای عربای پرخور، نشستن خوردند و اما این لامذهبا نمک خوردند و نمکتون شکست، تو دنیا نمک شناس باشه، پیغمبر میگه وفا رو از سگ یاد بگیر، 20 سال پیش یه تکه نون جلوی سگ بندازی ها، 20 سال بعد بیای جلوش بری دمشو تکون، یعنی من یادم وفاش، 3 روز در خونه صاحبش نونش ندن هیچ جا نمیره، میگه من مال ای در خونم وفاداره، آیا اونایی که یه خورده چلو قیمتون آب بوش میشه از دین یادتون میره؟ خب اما 100 دست غذا درست کردن جلو اینا گذاشتن خورد، بعد از 100 دست قضا رخت و خوابا پهم خوابیدم، چراغام خوابیدم، خالد ابن ولید دید آبا از جو افتاد، همه افتیدن مثل مرده خسته، آقا این لامذهب شمشیر چه از غلافش کشید بیرون یا واشکی بلند شد، اومد در خیمه رئیس قبیله مالک ابن نویره، این بیچارم افتیده و خوابش بود، یک دفعه نشست کنارش گفت مالک، یه دفعه پرید گفت کیه؟ گفت من خالد ابن ولید، گفت مرد که تو خیمه اومدی چیکار کنی؟ چه زنم خوابیده، دستشو گذاشت رو سینش که یه بلند نشید، گفت 1 سال دارم جواب خدا بز، گفت چیه؟ گفت چرا شما با ابوبکر خلیفه المسلمین کنار نمیای پول براش نمیفرستی؟
گو من صلاح دینمو نمیدونم، من طرف علیم. گو من صلاح تو میدونم. گو من که تو صلاح خود تو ندونستی، دین تو رو دنیا گذاشتی، صلاح منم. گفت خلاصش با دو تا کلمه تموم کن، یا با ابوبکر کنار بیا یا سرتو میذارم کنار. گفت تو سر منو میذاری کنارم؟ گفت بله. یه دفعه سرشو برید گذاشت کنار، شمشیر دستش بود آماده. آقا این بیچاره بنا کرد مثل مرغ بال زدن و پریدن بالا پایین، زنش بیدار شد. آقا چه شده؟ گفت یواش که سر تو رو میبرم. گفت بیچاره افتید ترسید. خدا گرفتار دشمنتون. به حق امام زمان هر مسلمانی هر گوشه گرفتار، خودت نجات شد. خب آقا یه وقت مسئله بگم اینجا، اگه یه مردی رو کشتن یا مرد مرد، که خدا نکنه هیچ وقت یه مردی بمیره، انشاءالله هرچی میمیرن زنا بمیرن، میگه الهی آقا اگر مرد مرد یا کشتنش، این زنش ها باید عده وفات نگه بداره. اگه عده وفات نگه نداره یا کسی در بین عده بره باش تماس بگیره، زنا کرده، مثل که با زن شوهردار کاری بکنن، حکمش رجمه. خالد ابن ولید طرفدار خلیفت المسلمین ابوبکر و سر و سینه زن او از در خیمه رفت بیرون، دو قدم نشد برگشت اومد، هنوز شوهر بیچاره ای زنه داره بال میزنه، نمرده، او اومد کنار بدن ای با زنش زنا کرد. اینا طرفدار ابوبکر بشه. بعدم اومد صد تا رفیقاشو بیدار کرد، همه شمشیر به دست، یک دفعه ریختن به جون مسلمونای خواب، هرچه مرد و جوون و پسر بود تو این قبیله سر بریدن. زنا و دخترا و گاو و گوسفند و شتر و گندمار هم برداشتن، یالا بریم طرف مدینه، صبح اول آفتاب رسید. عمر از مسجد اومد بیرون، یه وقتی خالد ابن ولید اومده دو تا پرم تو کلاش زده. رسم بود اون وقت اگر یک کسی یه جوی جنگ میرفت فاتح برمیگشت، دو تا پر تو کلاش میزد. یه وقت عمر گفت خالد ابن ولید کجا بودی پر تو کلاش زدی؟ گفت رفتم مالک ابن نویره رو با مسلمونه اونجا کشتم، همه رو آوردم. گفت مرد که خالد ابن ولید مالک ابن نویره رو کشتی و پر تو کلاش زدی؟ مگه اینا کافر بودن که کشتی؟ قلب کردی کشتی؟ کی گفت بکشی؟ گفت خلیفت المسلمین ابوبکر. یک دفعه خالد داد زد، گفت های مردم مدینه بیاین، ما این زنا و دخترها رو میخوایم به کنیزی بفروشیم. یک وقت خوله ی حنفیه یه زن یه مالی این قبیله و اینا یه دفعه خودشو انداخت تو حرم پیغمبر، رو قبر پیغمبر، گفت یا رسول الله تو که نمردی، زنده ای، شاهد باش، اشهد الله اله الا الله. بابا ما یهودی نیستیم، ما مسیحی نیستیم، ما کافر حربی نیستیم، ما مسلمونیم، چرا مردامونو کشتین؟ چرا ما رو میخواین به کنیزی بفروشین؟ آقا تا صدای ای زن بلند شد، یک وقت دیدن در خانه وا شد، علی اومد بیرون، گفت به خدا دیگه من نمیشینم تو خونه، صدای یه ناموس مسلمون شنیدم، لام از هوا، چرا هم چه کرد؟ دیدن علی اومد، شمشیرش هم کشید، ناموس مسلمون میخواییم به کنیزی بفروشیم؟ دست بردارید از اینا، بله همه تون رو میکشن، چشم میترسن، دست بردشت. گفتن آقا اگه اینا رو نفروشیم بعد چه کار کنیم؟ گفت صبر کنید، اینا عده وفات شوهراشون تمام بشه، هر کسو خواستن خودشون بگیرن. عده وفات اینا تمام شد، من جمله خوله حنفیه خودش اومد سراغ امیرالمومنین، گفت من علی رو میخوام. زن امیرالمؤمنین شد از علی و خوله حنفیه محمد حنفیه دنیا آمد.
پیغمبر چی گفت؟ گفت لا ینال الملک فی الا بالقتل و تجبر. یک دوره ای بشه ملک و ریاست به دست نیاد مگه به کشتن یه مش افرادی اینجوری حق پرستا کشته بشن تا بی دینا بیان رو کار کشته بشن. امام حسین کشته بشه تا یزید ریاست، علی تو محراب جون بده تا این معاویه ریاست کنه، سر امام حسین بالای نیزه ها بره تا این بیدینا ریاست کنند و زندگی کنند. ترشکه اجازه بده این پدر پیره مردند خودم خبر رابطه جون ترشکه خواهش میکنم بجون. الهی و آبروی امیر المؤمنین و اولاد طاهرینش تو رو قسم میدم تا این دقیقه ما رو بیام، از این دقیقم تا دقیقه آخر عمر توفیقی بده که از راه خودت و دین و اهل بیت جدا نشیم. دامنه ی عرایزمو جمع کنم و دعاتون کنم کم کم به فضل خدا مجلس یه مجلس بسیار سنگین و آبرومندی شده است الحمدلله. امیدواریم انشاءالله محفل ما مورد عنایت امام زمان قرار بگیره. خب یه چند تا کلمه هم میخوام بوسه بخونم. امشب دلم میخواد همه تونو ببرم کنار خرابه شامی، کنار قبر او سه ساله امام حسین. پیغمبر اکرم فرمود مسلمون آمان جلوه بچه یتیم بچه تونو بغل نکنی، جلوه بچه یتیم چیری دست بجادون ندین، دل شکسته رو دل شکسته تر نکنی، دن غروب آفتاب بود بی بیا جلوه خرابه نشسته بودن، یه وقت رقیه جلوه اومد صدا زدم مجونم، بعضی از مردم رو میبینم دست بجاجون رو گرفته، بعضی از مردم بجاجون رو بغل کردن، اما اینا کجا میرن؟ فرمودم مجان اینا گناهشون میرن. یه وقت صدا زدم مگه ما خانه نداریم؟ فرمود جلا همه جون خونهای ما مدیره بی زایب مونده، این بچه همون شب غاب رم پدرشو در غاب دید، دو تارکیات غاب با شده این صدا میزنه بابا ما. یه از زینب دیدی که ادی بچه ها پاشده این میگه بابا ببینم این کیه، خاموشش کنم زاگدش کنم بخواه به بقیه یه بی بی ها بیدار نشه. وقت اومد جلو دید رو بقیه یه صدا زدم مجونم آروم باشه، این میگه امه من بابا ما میگو حال دارید امشب زمزمه کنید به یاد اون حرم کوچولو رقیه و قبر کوچیکی. خدا قسمتتون کنه برید شام، برید تو حرم این سه ساله، اگه ببینین این عربا چه شیرین کاری ها میکنه، یه آدم میبینه یه زن عرب اومده تو یه مش اسباب بازی گرفته میذاره کنار قبر رقیه، نه که یه بچه سه ساله ای بوده. Oh!
کنید، همه یاد بگیرید، همه صبحیه زمزمه کنید. داغ در دار گوش کن، دان منم به کنجوی ران منم نگفتم. امرو نمیدونم چرا دلم رفت گوشه خرابه، نمیدونم چرا تو این تاریکی این ساعت بین و طلوع این ای دلا رفت کنار قبر این سه ساله. مرحوم سید هاشم یکی از علماء بزرگ شیعه شامه، سه تا دختر داره. میگه یکی از دخترام خواب رفت، یه شب بیدار شد صدا زد بابا من دیشب بیبی رقیه رو خواب دیدم. بیبی به من فرمود دختر به بابا سید هاشم بگو آب آمده تو قبر، بدن من ناراحت، قبر منو تعمیر کنیم. دختر بیدار شد به باباش گفت بابا اعتنایی نکرد، مگه میشه به یه خواب دست به قبر دختر امام حسین زد؟ فردا شب دختر وسطی همین خواب رو دید، باز باباش اعتنا نکرد. شب سوم دختر کوچولوه
شب چهارم خود سید هاشم میگه خوابیده بودم، یه وقت دیدم یه دختر کوچولو داره میاد. این دختر سنن کوچکه، اما اینقدر با ابهت و با سهولت و با جلالت داره میاد. رسید جلو به من گفت سید هاشم، مگه بچه ها بهت نگفتن من ناراحتم قبر منو تعمیر کن؟ گفت من از وحشت از خواب پریدم، رفتم والی شامو دیدم، جریانو گفتم. والی نامه نوشت برای سلطان عبدالحمید، سلطان عبدالحمید جواب نوشت برای والی. ما که جرأت نمی کنیم اجازه نبش قبر بدیم، به همین آقای عالم شیعه سید هاشم بگید خودش اگه جرأت میکنه قبر رو نبش کنه، بشکافه، بره پایین قبر رو تعمیر کنه، ما که دست نمیزنیم. سید هاشم اومدی دوست از علماء شیعه رو دید، اینا حرم و غرق کردن، ذریح و گذاشتن کنار، کلنگ زدن رو قبر، یه خورده قبر رو کندن، آثار رطوبت پیدا شد. پایین تر رفتن دیدن آری راست آب اومده تو قبر، این بدن بی بی تو کفن لعاب افتاده. توجه کن بگم، سید هاشم رفت پایین، دستشو بر زیر بدن این سه ساله، بدن رو با کفنت تو آبها آورد بیرون، روی زانوش گرفتم، آب قبر رو کشیدن، نزدیک زور شد بدن رو گذاشت روی پارچه سفید، نماز خوندن، غذا خوردن، دو مرتبه آمد بدن رو گرفت رو دستش تا غروب، همین تو اینا مشغول بوده. تا سه روز قبر را تعمیر کردن، عوض آب گلاب مصرف می کردند و گل درست می کردند و قبر می ساختند. جلوگیری از اون آبها و قبر پاکیزه ساخته شد. یه تکه پارچه دیگه سید هاشم آورد از خودش روی او کفن انداخت و بدن رو برداشت برد تو قبر. علماء شیعه میگن این دو سه روز همه گریه می کردیم، سید هاشم هم همینجور. اما روز سوم وقتی سید هاشم بدن و برد تو قبر اومد بیرون، دیگه داد میزد. هی گفت این سید هاشم چیه؟ گفت به خدا دیدم اون چه شنیده بودم. آخ آخ، بگم این کلمه رو امرو آتشت بزنم. هی داد میزد رفقا به خدا دیدم اون چه شنیده بودم. گفتیم سید هاشم چه دیدی؟ بمیرم این مادرها گوشاشون بازه یا نه؟ این پدرها صبح جمعه میشنون یا نه؟ سید هاشم چه دیدی؟ گفت به خدا وقتی بدن رو بردم تو قبر بمیرم، دستم رو از زیر بدن کشیدم بیرون، یه مقدار گوشه کفن عقب رفت، دیدم هنو بدنش کبود و سیار، جای او تازیانه، دیدم به بدن ایز زاله هنو باقیه. های حسین دویدم عقبم غافل پای من ره شده پر آبلم پای من ره
سپار آبلن. یه وقت دیدن یه غلام اومد تو خرابه، آیه طبق رو زرشم، مثلی که بی بی ها فهمیدن همه یه طرف رفتن، همه بچه جلو اومد، طبق رو رو زمین گذاشتن، ای بچه رو بوجو از رو طبق کنار زدی، سر بریده ی حسین میان دبر، سر و برداشت به سینه گرفت، بابا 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 پدرم، آقه ما با تو هم زفر بودیم، پدرم چرا چند شب خبر از بچه‌ات نگرفتیم، بابا نبودی ببینی چقدر کدکم زده، بابا اینقدر منو رو خارهای مقیلون دوندن، آیا بدا بدا. مرحوم مجلسی نوشده، مرحوم مجلسی نوشده، ای بچه مادرشم تو خرابه بوده، یه وقت مادر دید بچهش ناله نمی کنه، صدا زد بی بی جان زینب چرا رو قیم دیگه بابا بابا نمیگه، تو خرابه که چراغ نداشتن که، خدا وقتی زیر بغل بچه رو گرفتن دیدن رقیه جون داره، ای حسین. اللهم صل على محمد و آل محمد، اللهم صل على محمد و آل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، بعد الحسين بعترته يا